با عرض سلام و ادب، خوش آمدید به کیزیز میدیا بخش آموزش پریمیر پرو از مبتدی تا حرفه‌ای. با اجازه بدید هستم راهنمای شما در این بخش. دوستان و علاقه‌مندان آموزش پریمیر پرو، در این درس دوم از مجموعه درس‌های آموزش پریمیر پرو ما برای شما بخش پروژکت پنل را آموزش می‌دهیم و اینکه چطور از این بخش برای ادیت کردن و ارائه کردن ویدیوهای خود استفاده می‌کنیم. در این ویدیو انشاءالله باراش صحبت می‌کنیم. پس بیایید وقت ضایع نمی‌کنیم، بریم و خود پریمیر پرو. این قسمت پروژکت پنل است. اولا شارتکت به خاطر از این پروژکت پنل شیفت پلاس 1 یا شیفت یک شارتکتش هسته که اگر در قسمت دیگه ما باشیم وقتی ما شیفت پلاس 1 پرس بکنیم مستقیم ما را به پروژکت پنل میره. و اگر پروژکت پنل ما کلوز هم باشه، فرض کنید نیست، بعضی خود میشه که از پیش ما کلوز شوه یا نظر به ستینگ میشه که نباشه. دو صورت وقتی که نباشم، اگر ببینید که نیستم، دو حالت ما میتونیم که شیفت یک پرس بکنیم و این پروژکت پنل پس دوباره به حالت عادی خود میه. و اگر این پروژکت پنل دیگه نباشه، یک طریقه خوبی بود که ما از طریق شیفت یک میتونستیم برویم. دیگه طریقی که خود پروگرام است، اینجا طریق ویندو و بالاخره میتونیم که در اینجا در بخش پروژکت جاییم. اگر اینجا بیاین در بخش پروژکت گیرم کلیک بکنیم، پروژکت پنل ما باز دوباره در ورک اسپیس ما ظاهر میشه. و همچنان یک قسمت دیگه در اینجا داریم، ما شما ورک اسپیس خود میتونیم نظر به فعالیتی که میکنیم. اگر ما فرض کنین کلر گریدینگ میکنیم و یا افکت اضافه میکنیم و یا بالای آدیو کار میکنیم، نظر به اون میتونیم که ما در اینجا ورک اسپیس خود تغییر بدیم، پنل های خود جاهایش تغییر بدیم، بزرگ و کوچک بسازیم میشونه. مثلا اگر کلر گریدینگ باشه میایم بالای کلر کلیک میکنیم. یک طریقه دیگه میبر ما که اینجا باز ما میتونیم که در لومتری کلر پروژکت ها تغییر بدیم و ویدیویی که ما داریم کلر تغییر بدیم. و اگر در افکت باشه ما میتونیم که افکت اضافه بکنیم. از این قسمت افکت ها هست، ما میتونیم که بالای ویدیو خود و بالای پروژکت خود افکت ها اضافه بکنیم. و یا اگر سیمپلی که از ادیتینگ انتخاب بکنیم و یا هر چیز دیگری که نظر به ضرورت ما باشه، میتونیم که ما خود ما هم یاره خرد و کلان بسازیم، از قسمت هایش گرفته این طرف کش بکنیم، خردش بکنیم، کلان بسازیم. و یا میتونیم که ایره همراه با سورس پنل یک جا هم بسازیم. اینجا رفت همراه با سورس پنل در اینجا یک جا شد. سورس پنل هم و پروژکت پنل ما در یک جای، ما میتونیم که هر دوش یک جا استفاده بکنیم. و اگر این رو بخوایم پس بریم، فقط ماوس ما کم درایت کلیک گرفته و این رو کش میکنیم و طرف پایین پس به جایش میره به اون جایی که بود به اونجا بره میشه. میتونیم که از این قسمتش گرفته و پس دوباره ایره کلان بسازیم. این قسمت ایره به نام تولز پنل میگن دوستا، در درس قبلی نگفته بودیم. ایره هم انشاءالله که یک به یک میخوریم. این بود منظم کردن از این پروژکت پنل که اگر نباشه و یا اگر بخوایم که خرد کلان بسازیم میشه، فایل های زیاد داریم، میخوایم که یک پروگرام بسازیم میشه و بعدا تغییراتش بیاریم، میتونیم این رقم بکنیم. و همچنان یک شارتکت دیگه هست که ما میتونیم که یک پنل خود مکمل در فول پیج بر نشان بده یک جا. در قسمت چپ بالای کیبورد ما در پهلوی شماره 1 و پایین ESC اگه دکمه را ما فشار میدیم، مکمل این پنل ما را بر ما فول پیج میسازه. و اگر ما پس همین دکمه را فشار بدیم، پنل ما پس به حالت عادی خود میه، خود مینیمایز میشه. دوستا اگر ما بخواهیم که در این پنل فایل بریم، یک طریقه فایل امپورت کردن در این پنل ای است که ما بالای از این دبل کلیک میکنیم و ما رو میبره در قسمتی که ما بخواهیم که اگر فایل های خود در این قسمت ما امپورت بکنیم. و دیگه این که است ما میتونیم که بالای از این رایت کلیک کرده و از این قسمت بگوییم که امپورت. اینجا ما چندین فایل در قسمت پروژکت پنل خود آوردیم. داخل از این چه قسم فایل های خود تنظیم پیدا میکنیم دوستان. در اینجا ما چند چیز دیگر هم داریم.
در قسمت پایینی از این چند آپشن ما داریم. در اینجا است که بر ما چه قسم نشان بده. اگر ما بخوایم میره به شکل لیست ویو رو نشانش بده، به شکل لیست ویو راحت است، میتونید که به شکل لیست ببینیم میشه که کدام فایل مورد است. اگر نه که ما بخوایم میره به شکل آیکن ویو باشه، ما میتونیم که آیکن ویو هم میره بر ما اینجا کلیک بکنیم مثل یک آیکن رو نشان بده، ما میتونیم که ببینیم. با حرکت دادن ماوس بالاش میتونید که ببینید که در ویدیو ما چی هست. و همچنان ما میتونیم که به شکل فری فرم هم بیاریم. فری فرم چی هست؟ ما اینو میتونیم که خودمون تنظیم بکنیم. یک گورکلان میسازیم. با فری فرم چه قسم هست؟ ما میتونیم که هر ویدیو خود فرض کنیم هر قسمتی که بخوایم فقط با ماوس محکم گرفته و او را انتخاب میتیم برای قسمتی که بخوایم. این قسمت باشه یا این قسم باشه یا این قسم باشه، هر قسمی بخوایم ما میتونیم که در فری فرم ویدیو خودمون تنظیم بکنیم. پس دوباره میگیم به این شکل باشه. و در اینجا ایره ما میتونیم که زوم این و زوم اوت هم بکنیم. نزدیکش هم میتونیم که دورش هم بکنیم. این قسمت اگه ما کشف کنیم به این طرف به طرف راست، این بر ما ویدیو ما زوم شده میره. ویدیو ما فعلا زوم شد. ما میتونیم این قسمت بیشتر بکنیم. اگه ما موضوع خود بالاش بیاریم ما میتونیم ببینیم که در ویدیو ما چی هست. ویدیو خود مکمل تماشا پیدا میتونیم از این قسمت. خب دوستان، ما معمولا از لیست ویو استفاده میکنم. نسبتا به من راحت تر است و ما هم به شما پیشنهاد میکنم که معمولا از لیست ویو استفاده کنید. ما اگر سرچ بکنیم که کدام فایل ما از بسیار زیاد فایل زیاد در این قسمت داشته باشیم، آخر ما بخوایم که کدام چیز خاص شما بوده پیدا بکنیم، میتونید که این قسمت مورد سرچ بکنید. و در این قسمت نیو بن دیگه به معنی یک فولدر است. وقتی ما یک بن تشکیل میدیم یعنی یک فولدر تشکیل میدیم. اگر ما فایل های زیاد داشته باشیم در این قسمت پروژکت پنل ها ما میتونیم که یک بن تشکیل بدیم و بالای از بن یک نام هم بگذاریم. مثلا یک فولدر ما تشکیل دادیم، مثلا میگیم که تمام فوتوز که ما هست یک فوتوز داریم، تمام فوتوز ما در این قسمت میاد. تمام فوتوهایی که هسته فوتو در یک بن میندازیم. مثلا این فایل ما یک فوتو هسته، البته آیکن فوتو وقتی فوتو باشه این به رقم نشانش میده بر ما. فوتوها رو مثلا میگیریم اینجا فقط بالای ماوس گرفته و بالاش کش میکنیم به طرف از اون بنی که ما تشکیل دادیم بالای از اون پیلاش میکنیم. بازم توسط ماوس گرفته کت ماوس گرفته کش میکنیم بالای از اون قسمت این داخل فعلا داخل بن رفته. فعلا اگر بالای بن خود کلیک بکنیم به ما نشان میده. اگر پس بالای کلیک بکنیم پس دوباره ما داخل بن هستیم. یک بن دیگه تشکیل میدیم، میگیم بر ما ویدیوهایی که ما داریم ویدیوهای ما رو هم در یک بن علیحدگی برابر ما. در این قسمت تمام ویدیوهای ما چی میکنیم؟ ویدیو رو گرفته راست بالای بن رفته بالای زوم میندازیم. دیگه ویدیو ما داخل بن، دیگه ویدیو ما داخل بن و همین قسم تمام ویدیوهای خود گرفته و با در داخل بن میندازیم. و اگر فیلم رو بین خود بکنیم فقط این فولدر ویدیوهای ما و یه فولدر فوتوز ما در این قسمتش کلیک بکنیم برای ما نشان میده که به داخلش چی هست. در این قسمت کلیک بکنیم برای ما نشان میده داخلش چی هست. ما فرض کنیم فایل های زیاد آدیو هم داریم. آدیو خود هم ما میتونیم که همین رقم یک نیو بن تشکیل بدیم. نیو بن گفته برش آدیو نام میگذاریم و یا گرافیکس داشته باشیم گرافیک هم میگذاریم. گرافیک هم خود داریم جدا خواهی کنیم هر چی داشته باشیم کنشان ما میتونیم که در بین به شکل منظم مرتب بسازیم. اگر ما بخوایم که یک بین خود دلیت بکنیم بالاش کلیک کرده و میایم علامت دلیت و یا دلیت در کیبورد فشار میدیم چی میشه؟ یک بین ما مکمل دلیت میشه. و در اینجا یک آیکن دیگه هم داریم. اگه بالا از ما کلیک کنیم اینجا پذیرشده دیگه هم سیکونس پروژکت شارتکت آفلاین فایل. این بعضی چیزا هست که ان شاءالله در درس‌های آینده هر کدام از یکی میان و می‌بینیم ان شاءالله که یا چطور در کدام قسمت‌ها استفاده میشه یا ان شاءالله بعداً می‌خواید برشن. در این قسمت بالای یک بین در بالای بین یک علامت دیگه هم هست. بالای کلیک اگر ما بخوایم که پنل خود کلوز بکنیم پنل ما کلوز میشه مکمل بین رفت از قسمت پروژکت پنل ما نیست. بیشتر گفتیم یک شارتکت داریم. اگه بخوایم پس پیدا شه فقط چی میکنیم؟ شفت یک فشار میدیم پروژکت پنل ما پس دوباره ظاهر بشه برامون. خب
بعضی چیزهای دیگه هم داریم. قسمت ویوش هستن که با کدام شکل ویو بکنه بر ما. و این قسمت تمنیلز برمون فولدرها و فایلایی که ما داریم تمنیلز برمون نشان بده. پریویو ایریا این قسمت دیگر هم میشه که ما در بالای این قسمت بالایی هم بر ما تشکیل بده. مثلا بالای یک ویدیو خود اگر ما در این قسمت در قسمت بین خود اگر ما بالای یک ویدیو خود کلیک میکنیم، در این قسمت اگر بالای یک ویدیو کلیک میکنیم در اینجا بر ما رو پریویو میکنه. ما میتونیم در این قسمت تا پلی هم بکنیم و رو ببینیم. اگر فایل ما ساوند داشته باشه میشه که ساوند از او هم پلی شود. و اگر ما میتونیم که مثل سورس پنل و از این قسمت هم استفاده بکنیم. خب این قسمت هم از کجا بریم؟ از پریویو ایریا. اگر کلیک بکنیم بالاش پریویو ایریا گم میشه. اگر بخوایم که پریویو ایریا پس بیه، پریویو ایریا پس دوباره بر ما ظاهر میشه. خب پریویو ایریا چون یه ذره جای میگیره به خاطر فعلا ضروری هم نیسته، ما معمولا ازش استفاده نمیکنم. میره پس میگیم پریویو ایریا نباشه. دیگه چیز دیگه داریم به نام تمنیلز. اگه تمنیلز رو فشار بدیم بالای ویدیوهای ما تمنیلز میاد و برامون نشون میده که ویدیو کدام ویدیو هست. تمنیل بالاش ظاهر میشه. اگه تمنیلز رو بس کنیم فقط به شکل بی خود باز برمیاد. و در این قسمت تمنیل شو افکت اپلاید، وقتی ما افکت اپلای میکنیم بعدن باز بالا نشون میده. و هاور اسکراب چی هست؟ اگر این ویدیوهای ما در این قسمت به شکل آیکن ویو باشه، به شکل آیکن ویو و دیویدن فوتوز، ویدیوز و آیکنز. اگر ما بالای ویدیوز کلیک میکنیم اینجا قسمت میاد. این قسمت هاور اسکراب چی بود؟ هاور اسکراب قسمی پیشتر گفتیم اگر ما بالای کدام ویدیو ماوس خود حرکت بدیم ما میتونیم ببینیم که در داخل ویدیو ما چی هست. اگر هاور اسکراب آن باشه در اون صورت ما میتونیم این کارو بکنیم. فعلا هاور اسکراب ما آن کردیم. اگر هاور اسکراب در این قسمت هاور اسکراب ما انتک بکنیم، اینا اون کاری که ما پیشتر گفتیم اگر ماوس بالای ویدیو بریم حرکت بدیم در ویدیو چیزی معلوم نمیشه. این هاور اسکراب وظیفه‌ش این است که اگر ای آن باشه در اون صورت ما میتونیم ببینیم که در داخل ویدیو ما چی هست. فونت سایز، متا دیتا دیسپلی، بعضی چیزهای دیگر هم داره که ما میتونیم از این معلوماتش اگر ضرورت شد بعضی اوقات استفاده بکنیم. فعلا هم بقدر درباره پروژکت پنل کافی است. یک چیز دیگه هم دوستان که میخوایم براتون بگویم که در قسمت پروژکت پنل خود بعضی چیزهای دیگر هم داریم. ما دیتیلی که وقتی ما یک ویدیو، فایل و یا آدیو و یا هر چیز دیگری که ما میاریم این قسمت بر ما بعضی دیتیلز دیگر هم برش نشون میده از قبیل فریم ریت، میدیا استارت، میدیا اند، میدیا دیوریشن، view in, video out point, video duration و بعضی معلومات دیگه هم در این قسمت ما ارائه میکنه. ما دوباره فایل خود دوباره مدل کرده. مثلا فریم ریت در ویدیو ما چقدر است؟ 25 24 است، بالاخره 29 یا 30 است یا 50 است. فریم ریت شما رو نشون میده و استارت ویدیو بالاخره ختم ویدیو چقدر است. مثلا ویدیو فقط یک کلیپ بسیار کوتاه است 14 ثانیه است، دیگه 13 ثانیه، همین رقم 27 ثانیه، 9 ثانیه. کلیپ های کوتاه رو من این قسمت انتخاب کرده بودم. اگر زیادتر باشه 1 ساعت و 2 ساعت باشه پس 1 ساعت و 2 ساعت برام نشانش میده. این قسمت مثلا این ساعت است، اگر ساعت باشه این قسمت 1 ساعت 2 ساعت هر چقدر که باشه. قسمت دقیقه است 1 ساعت و 10 دقیقه، 1 ساعت و 8 دقیقه. این قسمت ثانیه است 14 ثانیه یا هر قدر دیگه باشه. و این قسمت میلی سکند است، میلی ثانیه. چند قسمت 1 ثانیه. این قسمت میلی سکند برام نشون میده. و دیوریشن از این ویدیو ما 14 مثلا 14.1 سکند است. با این دیگهش مثلا ویدیو این میشه در 16.23 میلی سکند اون قسمت ختم میشه. و دیوریشن از این ویدیو ما چقدر است؟ ویدیو که دیوریشنش چقدر است؟ 13.24 میلی سکند. دیوریشن از این ویدیو ما دیوریشن شما رو نشون میده. ولی این قسمت دایمنشن شما رو نشون میده که دایمنشن و کوالیتی از این ویدیو ما چقدر است. مثلا 1920 یا 1080 و یا از اون قدر کوالیتی بالاتر 3840 و 2160. این دایمنشن از ویدیو ما رو نشون میده که یا در قسمت سیکونس ستینگ بعدا ضروری میشه که ما بدونیم که دایمنشن ویدیو ما چقدر است. نظر به دایمنشن ویدیو ما بعد اوقات سیکونس ستینگ خود ما بعدا باز قسمت سیکونس ستینگ بعدا ما رو جور کرده میتونیم.
دوستایی بود معلومات خودها درباره متا دیتا و پروژکت پنل میریم و در قسمتی بینها هر کدام به خاطر علیده آمده. ما پس بخواهیم در قسمت عمومی بریم. در قسمت عمومی شما نشان میده. اگر ما بخواهیم بین خود کلوز بگیریم پس گفته فقط کلوز بین کلوز پنل کلوز بشه. میاییم باز دوباره ایره میگیم که شکل آیکن ویو برای ما نشانش میده. آدیو فایلز ما، فوتو فایلز ما و بالاخره ویدیو فایلز ما. خب دوستا این بود درس دوم ما. امید است که چیزی آموخته باشین. اگر پیشنهادات، سوالات یا نظریات داشتین در بخش کامنت نوشته بکنین. ان شاء الله به زودی بررسی میکنیم و فراموش نکنید که ویدیوها را لایک کرده و کانال را سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، تا درس بعدی، وقتتان خوش. الله حافظ.